صحیفه تاجیکان در آینه تاریخ از روی اثر پیشوای ملت محترم امام علی رحمان تهیه می گردد. تاریخ را برای آن می آموزیم که از سرگذشت پر افتخار و عبرت آموز نیاگان آگاه شویم، سبق گیریم و این دانش ها را در ترتیب دادن نقشه معینی رشد امروز و فردای دولت و ملت کاربست نماییم. صحیفه تاجیکان در آینه تاریخ را از موضوع باختر و سوخت گهواره نخست دولت تاجیکان ادامه می‌دهیم. نهایت مورخان شجره و اصل و نسب ویشتاسپ پدر دارا و اصل و نسب گوشتاسپ را خوب آموختند که با هم هیچ مانندی و موافقت ندارند. از این لحاظ مانندی این نام‌ها یک امر تصادف بوده، شاید در تحقیقات‌های آینده مورخان باز تفسیر نو پیدا کند. با وجود این طرفداران عقیده یک شخص دانستن گوشتاسپ شاهی کیانیان و ویشتاسپ پدر داریوش کم نیستند. یکی از آنها عالم و دانشمند ابراهیم پوری داوود می باشد که تمام عمرش را برای آموزش و ترجمه اوستا به زبان تاجیکی صرف نموده است. کتیبه بیستون قدیمترین و پرارزشترین سرچشمه تاریخی است که از هنگامه‌های دولتداری دارای یک و باز هم پایدار شدن سلاله هخامنشیان مواد بسا فراوان تاریخی می‌دهد. بعد از ذکر نام و نسب کشورهای نامبر شدند که تابع سلاله هخامنشیان گردیدند. داراشاه گوید این کشورها از آن من شدند، به خواهش اهورامزدا من شاه آنهایم. خوزستان، بابل، اسیریه، عربستان، مصر، اهالی کنار بحر، لیدیا، یونان، ماد، ارمنستان، کپادوکیا، پارفیا، زرنگا، هرات، خوارزم، بلخ یعنی باختر، سوغد، گندورا، سکا، ستگوش، هرا و واتیش، مکرون جمع 23 کشور. دولت بزرگ هخامنشی‌ها که بیش از 220 سال یکی از تواناترین امپریاهای جهانی بود، از جمله مرزهای آسیای میانه، پارفیا، خوارزم، سوغد، باختر، هرات، سکستان و غیره را فرا می‌گرفت. این امپریا ابرقدرت برابر ضبط نمودن کل کشورهای همسایه برای حکمرانی در قلمرو راه‌های بحری تلاش می‌ورزید. رواج یافتن سودای بحری و افزودن نفوذ بازارهای مشهور غلامفروشی افینا و اسپارتا رقابت بین یونان زمین و امپریای هخامنشی‌ها را تیزتون نموده، در عین حال با وسعت‌یابی رابطه‌های تجارتی و دادوگریفت بحری مساعدت می‌کرد. علی خصوص بعد جنگ‌های یونان که به عصرهای 5 تا میلاد راست می‌آید، شوق و رغبت یونانیان برای درست‌تر آموختن و آشنا شدن با این دولت توانا و پیمودن حدودهای سرزمین پهناور آن خیلی می‌افزاید. شاید از همان وقت سر کرده در کشتی تاجران و سوداگران به سرزمین هخامنشی‌ها آمدن سیاحان و واقعه‌نگاران یونانی نیز آغاز یافته باشد. یکی از آن سیاحان و واقعه‌نگاران مشاهده‌کار گرادوت بود که از پدر و بابایش درباره هجوم هخامنشی‌ها و بیدادگری‌های دارای یک قصه‌های زیاده شنیده در دل عزم نوشتن تاریخ جنگ‌های یونان و امپریای هخامنشی‌ها را می‌پرورید. بیهوده نیست که او در شاهاثر عالمشمولش تاریخ یکی از مهمترین سرچشمه‌های عهد قدیم از روزگار و قسمت آریایی‌ها، مصریان، بابلی‌ها، یهودیان، آشوریان، خوارزمی‌ها، سکایی‌ها از جمله باختری‌ها و غیره معلومات مفصل عجیب و خاطرمان داده با پایدیوار تاریخ‌نگاری غربی بنیاد می‌گذارد. این مرد نجیب در اصل می‌خواست که کارنامه یونانیان را نویسد تا کارهای بزرگ و سزاوار الینی‌ها از صفحه تاریخ بینام و نشان نرود، ولی سرنوشت او را از قلمرو مردمان قدیمه آریای تبار به مصر، فینیکیه، بابل و دیگر کشورهای دور و نزدیک برد. گرادوت سرزمین باختر را با چشمان خود ندیده باشد هم آید به این کشور آوازه‌دار از روی نقل و روایت‌های سوداگران، مشاهده شخصی همصحبت‌ها و نفوذ و اعتبار آن در دربار هخامنشیان معلومات پیدا کرده بود. او در اثرش به طور مختصر هم باشد درباره باختر قدیم و خلقیت‌های ساکنی سرزمین سابق آسیای میانه علی خصوص سکایی‌ها معلومات پرقیمت می‌دهد. دلیل موجودیت باختر مقتدر را از اطلاع گرادوت درباره آن که در سر راه کوروش بعد از تسلیم لیدیا بابل مردم باختر، سکایی‌ها و مصریان می‌ایستند می‌توان دید.
пас бохтар бо давлатҳои бузурги миср ва бобул дар як қатор меистодааст. Гегер низ мутақид буд ки бохтари қадим аз ҷиҳати тавоноӣ аз ноҳияҳои ҳамсоя болотар буда дар байни онҳо мавқеи хосеро ишғол менамуд. хоки ин иттиҳодия зоҳиран аз ҳудуди бохтар васеътар буд. тибқи баъзе маълумотҳо ба ҳайати он мумкин аст на ҳама вақт марвиён ва суғд дохил мешуданд. Геродот дар бораи лашкаркашиҳои куруш ва устувор гардидани давлати ҳахоманишиён сухан ронда, аз ҷумла Лидия, Гиркания ва Парфияро мутеъ намудану ҷониби сакоиҳои ҳамсояи Гиркания лашкар кашидани ӯ маълумот дода бошад ҳам аз бобати забт гардидани бохтар чизе намегӯяд. пас аз фатҳи Лидия ба қавли Геродот дар сари роҳи куруш кишвари Бобул мардуми бохтар сакоиҳо мисриён қарор гирифта буданд ки дар набардҳои зидди онҳо ӯ мехост шахсан худаш сардорӣ кунад. аз ин рӯ ба ҷанги зидди ониҳо сарлашкари дигареро фиристод. саҳифаи тоҷикон дар оинаи таърих дар мавзӯи бохтару суғд гаҳвораи нахуст давлати тоҷикон идома дорад.